ملت تاجیک و حکومتش میگه هست فقط خواهش دارد از من نگیرید. ما هم دعوت میکنیم، خواهش میکنیم موضوعی که با مردم بعد تامین کردن نمیتونید، جای کار تامین کردن نمیتونید، معاش و نفقه و زندگی شایسته رو تامین کردن نمیتونید، از مردم سه چیز رو نگیرید. این سه چیزی که برای بودجه دولت یگان کی خریدار نمیتونه، بی پول است. یکی رأی مردم رو خیانت نکنید. مسئولین محترم، رئیسان جماعت ها، رئیسان ناحیه ها، رئیسان محله ها، کسانی که ترده انتخابات در دست شما هست، برای این ملت خیانت نکنید. ملتی که ما و شما را میخوراند، میپوشاند، در 5 سال 1 مرتبه رأیش رو به صندوق پرداخته است. دوم، از مردم رشوه نستانید. مردم برای